اعمال کردند. مهمترین پایگاه‌های خبری که به زبان‌های معتبر دنیا نشر می‌شد، هیچ کدامشان نتوانستند از کنار حضور میلیونی زائرین ابو عبدالله الحسین رد شود. حداقل یک تیتر خبری دادند. هم روزنامه‌ها، هم تلویزیون‌ها، هم خبرگزاری‌ها، هم سایت‌های معتبر در تمام دنیا این حضور میلیونی عاشقان زائر ابی عبدالله الحسین علیه السلام را به عنوان اجتماع بزرگ و نمونه در تمام تاریخ بشر حضور زائرین را در کربلای معلا ثبت میکنه. واقعا از خود سوال کردید حضور بیش از 20 میلیون یا حضور بیش از 30 میلیون زائر احتمالاً در یک روز در اطراف مرقد ابو عبدالله الحسین با کدام محاسبات عقلی جور در میاد؟ حضور این همه زائر در کربلای معلا با هیچ تخمین و حدس بشری امکان ندارد که یک نفر، آن هم در سال 61 هجری، به شهادت رسیده باشد. تمام حکومت‌ها دست به دست هم داده باشند تا اینکه نام و نیک شهرت ابو عبدالله الحسین از تاریخ محو بکنند و نابود بکنند. اما باز هم ببینی که بعد از قرنها میلیونها زائر به زبانهای متفاوت، با چهره‌های متفاوت، با فرهنگ‌های متفاوت، اما همه آمدند دور یک نفر و دور مرقد یک نفر دست ادب به سینه بگیرند، همه به یک زبان صدا بزنند: السلام علی ولی الله و حبیبه. سلام بر ولی خدا و سلام بر حبیب خدا. این همون دعای پیغمبر گرامی اسلام از زمانی که امام حسین به دنیا آمد، پیامبر اکرم دعای حضرت ابراهیم را تکرار کرد: خدایا قلب و دل مردم را به سوی این نواسه حسینم نرم و ملایم بگردان. دعای پیامبر اکرم مستجاب شده و انشاءالله تا دامنه قیامت به شکوه جلال زائرین ابو عبدالله الحسین افزوده خواهد شد. از شما چه پنهان کنم؟ دلم پر بود از این که انسان نتوانستیم به زیارت ابو عبدالله الحسین مشرف بشویم. جامانده های اربعین کجا نشستید امروز؟ اما وقتی در اخبار دیدم میلیونها زائر آمده دور شمع وجود ابو عبدالله الحسین پروانه‌وار قدم میزند، دلم تسکین شد. اگر نشد من مشرف بشوم، 30 و چند میلیون آدم آمدند به زیارت مرقد ششگوشه ابو عبدالله الحسین. جامانده های اربعین کجا نشستند؟ به شما عرض میکنم امسال تنها شما نیستید که جا ماندید. میدانید اما وقتی که در خرابه شام آوازه شد، گفتن بناست که اسرا برگردد به سوی مدینه و کربلا، همه زنان آمدن سوار بر شتران و محمله ها شدند. دیدن ام کلثوم آمده خودش رو